دوامی داستان‌های دلانگیز از بوستان شیخ سعدی قرائت کننده مراد سیدعلی مزاری. پادشاهی عدالت پروری بود که جامعه خاکسارانه و ارزانبهای ببر داشت. کسی به او گفت: ای پادشاه سعادتمند، برای خود از ابریشم چینی جامعه شاهانه بدوزان. پادشاه در جواب گفت: جامه برای پوشیدن جسم انسان و از گرمی و سردی آسایش یافتن تن است، نه برای زیب و آرایش. من نه از برای آن از مردم باج و انداز میگیرم که خودم را و تاج و تختم را زیب و زینت بدهم. اگر من به مثل زنها جامعه گرانبها به تن کرده ناز پرورده گردم، چگونه با شجاعت و مردی دشمن را از سر کشور دور میکنم؟ من هم 100 گونه آرزو و هوس و میل و خواهش های نفسانی دارم، اما خزینه تنها برای من نیست. خزینه ها را برای آن پر میکنند که لشکر تأمین باشد، خزینه برای زیب و زینت نیست. جنگاوری که از پادشاه رضا و خوشدل نباشد حدود مملکت را پاسبانی نخواهد کرد. وقتی که دشمن دیه ها را تاراج کرده مال و ثروت مردم را میبرد، آیا شایسته است که پادشاه به جای دفع آن مشغول جمع آوردن انداز باشد؟ در کشوری که دشمن مال مردم ببرد و سلطان در غم خراج و انداز خود باشد، بر امید آینده بودن نشاید. این گونه پادشاهی پیش آمدی نیک ندارد. عامه مردم مانند درخت پرحاصل است، اگر آن را با محبت پرورش کنی، با شادمانی میوه‌اش را همراه دوستان خواهی خورد. آن درخت را با ظلم و بیداد و بیرحمی و جبر از بیخ مکن که این کاری نادانان است و مردم نادان همیشه در افسوس و پشیمانی هستند. بر مردم بیچاره و افتاده حال جبر و ظلم کردن از روی جوانمردی و انصاف نیست، بلکه مانند به کاری مرغ بیشعور پست حکمت است که از نزد مرچه بیچاره دانه به امید آوردش را به زوری میبرد. آنهای از بخت و سعادت و نشان جوانی برخوردار و بانصیب هستند که به زیر دستان خود جبر و ستم نمی کنند. اگر با اتفاق زیر دست تو بیمار و افتاده حال گردد، از آه و ناله او بر خدا غافل مباش، مادامی که به نرمی و احسان و لطف و خوشی گرفتن دیار فراهم است. جنگ آغاز مکن که از خونریزی او پرهیز بکند. مادامی که به نرمی و احسان و لطف خوشی گرفتن دیار فراهم است، جنگ آغاز مکن و از خونریزی پرهیز بکن. سوگند به مردی و مردانگی که ملک تمام عالم به یک قطره خون ناحق نمی ارزد. فایده: عاقلان به زیب و آرای ظاهری خود کمتر دقت می‌دهند. صرف بیهوده خزینه را چی خزینه مملکت چی خانواده خالی میکنند. مال و ملک برای تأمین امنیت و فراغت جامعه است، نه برای عیش و عشرت.